مغازه‌ای که ببینید از مغنیگری و چاکنی و بدبختی به اینجا رسیده شده. الان خود کشورهای دنیا، شرکت‌های بزرگ ایران و ترکیه و اورور تو نمایشگاه‌های خارجی، نمایشگاه بین‌المللی ایرانی، همه جا داره میره میاد صاحبش و فرق و بدبختی به وجود آورده داشته. تا الحمدلله رب العالمین اینجا به رونق گرفته و دو نفرن که نمیذارن این بابا رشد کنه و بدبختی و بیچارگی. این نامی هم که ببینی از پدر بابای خدا بیامرزشه، خدا میدونه ازش دفاع کنین، خدا میدونه ازش دفاع کنین. این بابا سرمایه و زندگیش ریخته تو اینجا، تو این مغازه، که بتونه دست اول باشه که به مشتری قطعات برسونه، که مستقیما شرکت ها میان، از دست خریداری نمیشه، از نمایندگی ها خریداری نمیشه، مستقیم از خود شرکت میاد. تراکتور، تسمه پروانه مستقیم از چین، تسمه درجه 1، پرس هیدرولیک، لوازمات هیدرولیک فشارقوی که مستقیم از کشورهای خارجی میاد، نمایندگی خارجی میاد که در تهرانن. قطعات تراکتور همه چیز از مستقیم از خود شرکت های پارسویی، مسماری، شرکت هاریانفن ناین، قطعاتی که با ترکم، همه اینا از نمایندگی ها میان و شرکت هایی که درست میکنن که میریم در داخلشون شرکت ها و میگن نمایندگی ها خریداری کنین یا از خودمون خرید ها تونستین موفق شدیم اکثر از نمایندگی ها بیشتر خرید نکنیم، بیشتر شرکت ها خریداری کنیم. و خب بالاخره روزگاه از جنت رادیات، مینوفن لیسان، پرس هیدرولیک، شلنگای فشار قوی، جنت رادیات، کارتر پراید، کارسل لیسان، اینی که الان میتونی و زنجیر تراکتور، تسمای تایمر ماشین، تسمای هیدرولیک ماشین، تسمای بنز در چرخ، همه رو ما جمع آوری کردیم و به مستقیم به مردم منطقه خودم ارائه میدم. در حال که دشمنم زیاد دارم که میگن چرا یه دفعه اومده بالا و همه لوازمی از قطعات اینجا هست، از بالشتک استارت، دیناب. بالاخره انجام میدیم، توکل به خدا. مثلا این نمونه شلنگ را خودم زدم و تولید کار خودمه. اینم دستگاهش، اینم پرست، مولای ماشین لباسشویی، ماشین فلان. اینم وسیله‌ای که از مسماری میان، از پارسخویی میان. اینم صندلی‌های تراکتور، دیناب تراکتور. در هر دشمن زیاد داریم. از نمایندگی اینم لوله‌های روغن، اینم واتر پمپ، اینم تیغه علفچین، اینم لوازمات قطعاتی که مستقیم از شرکت ها میان اینجا خالی میشن و میرن. بالاخره موفق شدیم تا تونستیم این کار راه اندازی کنیم در منطقه مهدشت. اینم تیغای علفچین از شرکت سبزگوش نگین. اینم کتاب اینترنتی که با در به دری یا چیز تونستیم موفق بشیم. اینم تاریخ شرکت فراز. اینم عکس خودمه، به نام کریمی، حامد کریمی. موفق باشین و این فیلم رو برای من چیز کنید تا بتونم روزگارم رو بگردونم. خدا میدونه این دکونه بر در به دری راه اندازی کرد از چاکنی و بدبختی و در به دری. خدا حافظ.